سخن نوبتی به مسعودی سپند از امریکا داده می شود. مرحمت. من سرزمین آریا را دوست دارم. خاک دلانگیز شما را دوست دارم. این کوهها، این دره‌ها، این رودها را، پردیس‌های باصفا را دوست دارم. این شهرها، این کوچه‌ها، این خانه‌ها را، این مردمان بیریا را دوست دارم. شعر کمال و آسمان سیر دریا، من این خجند بی‌بها را دوست دارم. در گوش من پیشت درای کاروانها، در راه ابریشم شما را دوست دارم. مست صفای دولت زرتشت هستم، خاک در میخانه ها را دوست دارم. من درد را با استخوانم می شناسم، هم مردم درد آشنا را دوست دارم. هر کس که باشد روز و شب در خدمت خلق، پا تا به سر او را سراپا دوست دارم. من خاک پای مردم آزاد فکرم، هم مردم یکلا قبا را دوست دارم. بیزارم از عمامه چون مار ملا، هم تخت هم تاج و کلا را دوست دارم. میهن پرستی شیوه آزادگان است، آزادگی در هر کجا را دوست دارم. آزادگی درد است و درمانش بود عشق، این درد زیبا و دوا را دوست دارم. سرباز عشقم، مرد میدان نبردم، فرمانده کل قوا را دوست دارم. کشتی کشور میبرد دریا به دریا، آری خدا هم ناخدا را دوست دارم. در جشن خودفرمانی و دولت مداری، من پیشوا را دوست دارم. سلامت باشید. احسان با شما. سلامت. احسان. میدانید شعر من آریاییم؟ شعر همی کس نوشتگی.